ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، به توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاه مراد ایوبوف. گفتار 13. درختی که 7 گونه بارش بود. به شهر رسیدند خرم دیگر، پرآرایش و زیب و خوبی و فر. زی بیرونش بود خانه پرنگار، برو به کنار برده گوهر بکار. نهاده بر ایوانش تخت زیاج، بوته بروی از زر با طوق و تاج. درخت گشن رسته در پیش تخت، که دادی بر از 7 سان آن درخت. زی انگور و انجیر و نارنج و سیب، زی نار و ترنج و بهی دل فریب. نباره بد انسان به بار آمدی، که هر سال بارش 2 بار آمدی. ارام بر کذبه شدی آشکار، بودی چهره آن بود بر او برنگار. ز شهر آنکه بیمار بودی و سوست، چو خوردی از آن میوه گشتی درست. برو چون مهی نو یکی دوست بود، که دیزیش مانندی الماس بود. کسی کو شدی پیش آن بود شمن، فدا کردی از بهر او خویشتن. بونی داست در نوک شاخ دراز، ببستی و ز خود کشیدی فراز. فکندیش در حلق چون خم نشست، با یک ره رها کردی آنگه ز دست. سرش را چو گویای پر انداختی، چونین خویشتن را فدا ساختی. همانگاه بودی با یک زخم سخت، تنش بر زمین و سرش بر درخت. سپهدار با ویژگان سپاه، با دیدار آن خانه شد همزیرا. بدید آن درخت نوایین ببر، چو باغ پر از گوناگون میوه دار. سرش سایه گسترده بر کاخ بر، بر 7 گونه بر هر شاخ بر. هم از کار آن داست بر خیره ماند، بر آن بود بنفرید و زانجا براند. شگفتی دیگر بود خانه ها. دیگر جای خار را یکی کوه دید، بری کوه شهر پرانبوه دید. به دروازه شهر براه بر، نشانده بوته دید برگاه بر. برو مردم شهر پاک انجمن، زده حلقه انبوه و چند شمن. بدان انبوه اندر یکی مرد مست، به سنگ بر از دور تیغ بدست. نشستی گه گاه برخاستی، بران بود بر مهر آفرین خواستی. پس آن ناگه آن تیغ کش بود بموشت، بزد بر شکم برد بیرون زی پوشت. بدون ایک هرچی آشکار و نهفت، در آن سال بود خواست یک سر بگفت. سراینده تا گاهی شب همچنین، همی بود از او خون روان بر زمین. از آن پس بیفتید به جان نگون، برو هر کس از دیده بارید خون. همه تیز تیز آتش ساختند، مران کشته در آتش انداختند. بیامد یکی مرد از آن انجمن، که سوزد ز مهرش همه خویشتن. شمن هرچی بود گرد آتش فراز، ستادند با نیزه های دراز. به کف تاسی روغن کهان و مهان، چو تنبول و فوفیل اندر دهان. و پای اندران موزه و بسته روی، زده گردی آن مرد سفت همچو کوی. ز نظاره برخاسته بانگ و جوش، ز بانگی دهول رفته بر مه خروش. بسی پند دادند و نشنید پند،
چو پروانه تن را به آتش فکند. پس از بیم آن خواست کارد گریز، زدندش به نوک سنانهای تیز. فشاندند روغن بر او تا به جای، سبکتر برافروخت سر تا به پای. چو انگیشت گشت آتش و رفت دود، ببردند خاکستری هر دو زود. بری گنج و حجگاهشان تاختند، بران آبی گنگ اندر انداختند. چونین آمد آیینشان از نخست، بود آیین و کش و به اندام و سوست. به یزدان بدین و دل افروختن، رسد مرد نه از خویشتن سوختن. خردمند کوشد که از آتش رهد، نه خود را به سوزنده آتش دهد. خود ابلیس که از آتشی تیز بود، چی پاکیش بود یا چیامش سود. گر آتش نمودی به دارنده راه، نبردی به دوزخ درش جایگاه. به شهر دیگر دید بتخانه، شمن مرمر هرچی فرزانه. بدو در بت از هم آهن شتن، زیبوست تاج از گوهر پیرهن. کفی دستها برنهاده ببر، یکی دستش از سیم و دیگر زیزر. به پیش اندرش حوضی از زریناب، روان از دهانش در آن حوض آب. کرا بودی از درد بیمار تن، بشستی بر آن آب در خویشتن. سه ره بردی از پیش آن بود نماز، سوی دستی او دست بردی فراز. بتر دادی آن دست که زر بود، بدان درد در مردی آن مرد زود. بر آن دست دادی که بودی زی سیم، برستی زی بیماری بود ترس و بیم. هر آن کس پی موست از آن هندوان، فدا کردی از پیش آن بود روان. بر آتش یکی تشتی رخشان زی زر، ذخیره سر برنهادی به سر. زدی پیش او زانوان بر زمین، همه خواندی از دل به مهر آفرین. چونان تاش دو دیده بگداختی، ز مژگان بر رخسار برتاختی. بر شهر دیگر با سپاه برگذشت، بر ره گنبد دید بر پهن دشت. در او چشمه آبی روشن چو زنگ، به نزدش بت مرد پیکر زی سنگ. بر آن شهر در هر زن خوب روی، که تخمش برآور نبودی زی شوی. چو هم جفتی آن بود شدی در نهفت، از آن پس برآمد گشتی زی جفت. هر آن کس که کردی به کندنش رای، فتادی همانگاه به جان بجای. دیگر دید شهر چو خرم بهار، در اون نغز بتخانه زرنگار. میانش درخت چو سروی سهی، که از بار هرگز نگشتی تهی. هم از بیخ او خواستی کیمیا، بودی برگ او چشم را توتیا. چو جستی کسی با کسی گفتگوی، به چیزی که سوگند بودی بدوی. ز پولاد سنگدانی اندر شتاب، ببردی چو تفسیده اختر ز تاب. یکی برگی ترز آن درختی ببر، نهادی ابر دست و سندان زبر. کفش سوختی گر بودی آهمند، وگر راست بودی نکردی گزند. ز پیروزه و نعل رویین دیگر، نبود چیز آنجا بهاگیرتر. از این هر دو از بهر نامی بلند، کلاه ساختی مرد و زن گیس بند. شگفت اندر آن کش بسیار چیز، همان نیز که از پیش گاو و خروس، شدندی پرستنده و چاپلوس. صفت حلال زاده و حرام زاده و دیگر شگفتی ها. کوه دید دیگر ز سنگی سیاه، برون کرد از این سو
بران سوی راه. کی را کس ندانستی از بوم هند، که او پاکزاد است و گر هست سیند. برفتی به سوراخی آن کوه فراز، گرفتی دو دست از پسی پوشت باز. گذشتی از او گر بودی پاکزاد، بماندی میانش ار بودی بدنژاد. به کوه دیگر بود کان فراخ، فرازش کمر بست و بون دیولاخ. زیبالا دو چیز از دل سنگی سخت، برون تاخته چون ترنج از درخت. یکی زو بنفش و دیگر همچو زر، بنفشیش با زهر و زهر آن دیگر. نبود ره بدو لیکن از ناگزیر، زیبالا فکندیش هر کس به تیر. همه داشتندی مرو را نگاه، نبردی کسان جوز سوی گنج شاه. کوه دیگر به مه بر سرش، یکی کانی آهن شگفت از برش. که به آتش آهنش بود لعلگون، چنان بود که از آتش آری برون. به شب همچو اختر نمودی زیتاب، شگفتی به روز آتش از آفتاب. چو الماس پولاد بگذاشتی، از آب اندرون سنگ برداشتی. شدی دور از او سنگ آهن ربای، و از آتش ببودی سیه هم بجای. از آن تیغ مهراج بودی و بس، ندادی از آن تیغ هرگز به کس. یکی تیغ از او تا ببردی به گنج، به کف نامدی جز به بسیار رنج. که را ریختندی بدان تیغ خون، نرفتی زیتن خون مگر زین درون. دیگر دید از این گونه چندان شگفت، که نتوان شمارش به سال گرفت. اما کام مهراج از آن بود زیبش، که بیند همه پادشاهی خیش. جهان پهلوان را ز هر سو که خواست، همه گشت زین گونه 3 سال راست. به آزادیش نزد ضحاک شاه، نبشتی همه نامه هر چند گاه. به هر نامه 100 لابه آراستی، و بودنش پوزیش همه ساختی. بازگشتنی گرشاسب و صفت خواسته. چونین تا به کنوجش آورد شاد، پس آنگه دری گنج ها برکشاد. مه شاد و مهمان همه داشتند، که یک روز بی بزم نگذاشتند. سری ماه چندانش هدیه زی گنج، ببخشید که آمد شمردنش رنج. زی خیرگاه و از خیمه و فرش و رخت، زی طوق و کمر ز افسر و تاج و تخت. هم از زر ساوه هم از روستنیز، هم از دور و یاقوت و هر گونه چیز. هم از شیر و طاووس نخچیر و باز، بدادش بس چیز و زرینه ساز. درون شانز کافور و از موش پور، نگاریده بیرون ز یاقوت و دور. زبرجد سور و گاو از زریناب، سم از جزع و دندان ز دور خوشاب. گوهرهای کانی ز با زهر و زر، 40 پیل و منشوری 10 پاره شهر. و برگستوان 50 از پیگوزیش، دیگر 100 شتر با ستام و بزین. ز خفتان و از دیر و جوشن 1000، ز خشت و ز خنجر فزون از شمار. ز دینار و از نقره خیروار 60، ز زربفت و خلعت 120 دست. پرستار 300 بتانی چگیل، سرای 200 ریدکی دلگسیل. هر آن زر که از باج در کشورش، رسیدی ز هر نامدار برش. از او خشت زرین همه ساختی، یکی چشمه بود بر وی انداختی. که هر خیش 10 من برآمد به سنگ، جز او هیچ کس را نبود. سرش داد از آن همچو آتش برنگ، که هر خیش 10 من برآمد به سنگ. یکی حوله دادش دیگر کز شهان، جز او هیچ کس را نبود در جهان. بر او هر زمان از هزاران فزون،
پدید آمدی پیکری گوناگون. بودی روز لعل شبی تیره زرد، نه نم یافتی ز ابر و نه از باد گرد. کرا تن ز درد هراسان شدی، چو پوشیدی آن را تن آسان شدی. از او هر کسی بوی خوش یافتی، به تاریکی از شمع به تافتی. به ایرانیان هر کس از سرکشان، بس چیز بخشید هم زین نشان. پس از بهر ضحاک شه ساز کرد، بس گوناگون هدیه آغاز کرد. سراپرده دیبه بر رنگ نیل، که پیرامنی دومانش بود 2 میل. چو شهر 200 برج گیردش بجای، سپه را به هر برج بر کرده جای. یکی فرش دیبا دیگر رنگ رنگ، که بود کشور پیش پهناش تنگ. ز هر کوه و دریا و هر شهر و بر، ز خاور زمین تا دری باختر. نگاریده به گرد و او گوناگون، که آنجا چی آرند و آن بوم چون. ز زر و زبرجد یکی نغز باغ، در او هر گل از گوهری شب چراغ. درخت در او شاخ بر وی 1000، ز پیروزه برگشت ز یاقوت بار. بر شاخ بر مرغ از رنگ رنگ، زبرجد به منقار و بوست به جنگ. چو آب اندر او راه کردی فراخ، درخت از بنان برکشیدی به شاخ. سر از شاخ هر مرغ را بفراختی، همه این از آن به نوا ساختی. درم بود دیگر نام او کیموار، از او بار فرمود 6 پیلوار. به 10 پیل بر مشک بیتال بود، که هر ناف از او 7 مثقال بود. 10 از عنبر و زعفران بود نیز، 10 از عود و کافور و هر گونه چیز. ز سیم سره مایه 100 بار 8، که هر یک به مثقال 100 برگذشت. سپیدیش کافور و زردیش زر، یکی بهره را پوشوش هاز و گوهر. سخنگوی طوطی 200 جفت جفت، به زرین قفس ها و دیبا نهفت. کتی خیمه و خیرگه و شاروان، ز هر گونه چندان که 10 کاروان. ز گاوان گردون کش و بارکش، خورش گوناگون بار 100 بار 6. 1000 دیگر بار دندان پیل، 1200 صندل و عود و نیل. 200 جوشن و 700 درع و ترگ، 120 بند از سرخ های کرگ. 40 تنگ بار از معلم خطو، ز گوهر 10 افسر ز گنج و بهو. ز کرگ از هزاران نگارین سپر، 3 چندین نی روم بسته به زر. سریر ز زر بود 2 پیل سپید، ز یاقوت تاج چو رخشنده پید. از آن آهنی لعلگون تیغ، هم از روحنی و بلالک 1000. 1000 از بلورین طبق نابسود، که هر یک برنگ آب افسرده بود. ز جامه پیاله 90 بار 60، ز بیجاده 30 خوان و 50 دست. ز زر 400 بار دینار گنج، به خیروار نقطه 200 بار 5. ز زر کاسه 70 خیروار و اند، ز سیمینه آلت کی داند که چند. 1200 جفت بردند نام، ز صندوق عود و ز یاقوت جام. هم از شاره و تلک و حظ و پرند، هم از مخمل و هر طرایف ز هند. 1000 از پیکوه پیکری تیزگام، به برگستوان و به زرین ستام. 1000 دیگر کورگانی ستاغ، به هر یک بر از نام ضحاک داغ. 12000 از بوتی ماه روی، چی ترک و چی هند و هم مشک موی. ز در و زبرجد ز بحر نثار، به 100 جام برانگیخته 30,000. یکی درج زرین نگارش ز دور، درونش ز هر گوهر کرده پر. گوهر بود که از آن آب آتش انگیختی،
گوهر بود که از او مار بگریختی، گوهر بود که از او اژدها سرنگون فتادی و جستی دو چشمش برون. گوهر بود که شب نورش آب از فراز، بدیدی به شمعت نبودی نیاز. یکی گوهر افزود دیگر بدان، که خواندیش دانا شهی گوهران. اما گوهری را زده گام کم، کشیده سوی خویش از خشک نم. چنین بود 1200 پیلوار، همیدون ز گاوان 106,000. 120 پیلی دیگر بار نیز، بود از بهر اسرت ز هر گونه چیز. یکی نامه با این همه خواسته، در او پوزشی بیکران خواسته. سپهبد بنه پیش را بار کرد، بهو را بیاورد و بردار کرد. تنش را به تیر سواران بدوخت، کی را بند بود کرده آتش بسوخت. گلیمی که باشد بدان در سیاه، نگردد بدین سر سپید این مخواه. نباید رنج ار بود بختیار، چی شد بخت به چاره ناید بکار. خوی گیتی این است و کردارش این، نه مهرش بود پایدار و نکین. چو شاه است بیدادگر از سریشت، که باکش نآید ز کردار زیشت. نش از آفرین ناز و نازش نه ژنگ، نه شرم از نکوهیش نه بیم از گزند. چی خواند به نام و چی راند به ننگ، میان اندرون بس ندارد درنگ. چو سایه است زبر و چی رفتن ز آب، چو مهمانی که تو بینی به خواب. چو تدبیر درویش گم برده تخت، از اندیشه خود را دهد تاج و تخت. نهد گنج و سازد سرای سپنج، چو دید آنگه باد دارد به دست. انوشه کسی که نکونام مرد، چو در تنش ماند نیکی ببرد. کسی که نکونام میرد همی، ز مرگش تأسف خورد عالمی. بازگشتن گرشاسپ از هند به ایران. سپهدار از آن پس برآراست کار، شدن سوی ایران بر شهریار. برون رفت مهراج با او به هم، همی رفت 1 هفته ره بیش و کم. سری هفته بدرود کردش پگاه، شد و سپهدار برداشت را. چو این آگهی نزد اسرد رسید، گلی شادی اندر دلش بشکفید. پذیره برون رفت با سرکشان، درم ریزه کردند و گوهر فشان. فتاد از بم و زیر در چرخ جوش، ز طبل و تبیره برآمد خروش. هوا سر به سر مشکی سارا گرفت، زمین چرخ در چرخ دیبا گرفت. از آذین در و بام شد پرنگار، زده کیله در کیله طاووس وار. برخ لعل هر یک بدل شادکام، بدین دست رود و بدان دست جام. همه کوی دیبا همه ره گوهر، همه باد مشک و همه خاک زر. پدر با پسر یک دیگر را کنار، گرفتند و کرده غم از دل کنار. ز ره سوی ایوان کشیدند شاد، همه رنج ها پهلوان کرد یاد. برو هرچی مهراج شاه داده بود، هم از بهر اسرت فرستاده بود. به گنج نیاگان نهاد آنچه خواست، از آن پس برآسود 1 ماه راست. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان های گرشاسپنامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 13